بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت دوستای محترم. میخوام یک ترانسپورت امرجنسی ونتیلاتور خیلی جالب و جذاب بهتون معرفی کنم از کمپانی هرسید اسپانیا با یه وزن خیلی کم 1.4 در واقع کیلوگرمی که فوق العاده آپشن ها و مودهای جذاب و جالبی داره و حتی در واقع برای سی پی ها هم کاملا میتونه سینک بشه با شرایط مریض. های فلو نیزال کانولا و اکسیژنیشن با در واقع با فلوی بالا داره و یه فیچرهای خیلی جالبی داره که میخوام بهتون بگم معرفی بکنم و ان شاءالله که شما بتونید که در واقع بیمارستانتون تهیه کنید و داشته باشید. خب همونجوری که می‌بینید ما الان بیمار اینتوبه کردیم توی آی سی یو با تیوب هولدر در واقع لشو فیکس کردیم. برای اینکه اصلا این سیستم ستاپ بشه همونطور که پشت رو می‌بینید در واقع رک‌های مخصوصی دارن که بسته میشه روی در واقع یه ترالی مشخص. حالا من برای اینکه تو فیلم اینو میگیرم دستم، میتونه کنار تخت بیمار فیکس بشه، میتونه توی آمبولانس فیکس بشه، توی هلیکوپتر فیکس بشه. کیفای مخصوصی داره، اکسسوری‌های خیلی جالبی داره که میتونید ازش استفاده کنید. همونجوری که می‌بینید یه در واقع ستایی داره که میتونه در واقع قابلیت اتوکلاو کردن داره، دیسپوزیبل نیستن، چند بار مصرفن، یا ستای اطفال بزرگسالی داره که قابلیت در واقع چنج کردن دارن و دیسپوزیبلن، یه بار مصرفن. یه در واقع قسمت داره که وصل میشه به یک کپسول یک اکسیژن که تقریبا با 2.7 تا 6.6 بار میتونه پرایمش بکنه و خیلی راحت با یه مصرف اکسیژنی که تقریبا تو هر دقیقه 1/10 لیتره. بنابراین از اون نظر من قابل قبوله و میشه راحت با همین کپسولای 10 لیتری که تو آمبولانس و هلیکوپتر رو حالا هست استفاده بشه. خیلی راحت یا کنار تخت یا توی سیستم استفاده بشه. این کلیات ستاپ کردن و استفاده کردنش که همونجوری که می‌بینید کار خیلی مشکلی هم نیست. حالا بریم سراغ کار کردن باهاش که چقدر آسونه. ببینید والیوم، پرشر، منوال، سی پی آر و اتوفلو. برای کار کردن با این دستگاه شما خیلی راحت اگه مودها رو بشناسید، مثلا الان من والیوم رو که بزنم، شما یه مودی که خیلی خوب میتونه استفاده بکنید والیوم کنترل SIMV هست، یعنی Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. این در واقع پارامترها رو براش تنظیم می‌کنیم: تایدال والیوم، فرکانسی، آیدل ریشیو، پیپ، خدمت شما که عرض کنم تریگر و FiO2. به راحتی این بیمار داره ونتیله میشه، ترندها، لوپ‌ها و کرف‌ها انجام میشه و به شما داره فیدبک میده اون مؤلفه‌های مهمی که وجود داره. حالا من اگه مود رو عوض کنم یا مود پرشر انتخاب کنم، مثلا برای این بیمار بذارم پرشر، در واقع پرشر کنترل SIMV، یعنی در واقع SIMV فشاری. حالا الان من چون البته این دستگاه گرفتم دستم، نمیخوام الان همه مودایی که قبلا به صورت خیلی با آرامش بیشتری براتون توضیح دادم و توضیح بدم. فقط من دارم این دستگاه رو معرفی میکنم و کار کرده میبینید. الان میبینید چه مؤلفه‌هایی ما داریم. پی اینسپیراتوری داریم، یه دونه در واقع فرکانسی داریم، نسبت دمبازدم داریم، پیپ داریم، رمپ داریم و FiO2 داریم. مثل همون تنظیماتی که قبلا من با تابش خدمت دوستان گفتم: تهویه، اکسیژناسیون بیمار و شرایط بالینی. حالا مودهای ما اون الگوی در واقع تهویه‌ای هست، یعنی وضعیتی که بیمار با ونتیلاتور همونجوری که می‌بینید در تعامل هست. حالا یه بیمار رو ما فول سدیت می‌کنیم، می‌ذاریم بهشون مود کنترل، یه بیمار با در واقع ونتیلاتور تعامل داره، یا حتی ما می‌خوایم با این دستگاه NIV کنیم، یه ماسک NIV وصل کنیم. با این دستگاه شما بیمار رو NIV هم می‌تونید بکنید. با این دستگاه می‌تونیم از طریق اکسسوری برای بیمار های فلو نیزال کانولا بذارید دوستان. با این دستگاه اگر یه اتفاقی افتاد برای بیمار که سی پی آر شد، بعداً بیمار اینتوبه از در حین انتقال توی آمبولانس جای دیگه، این مود سی پی آرش رو شما فعال می‌کنید. همونجوری که می‌بینید در حین کار ما توی چست کامپرشن خودش تنظیم میکنه و یه مترونوم در واقع فعال میشه و تنفس‌ها رو بعد از سایکل های در واقع چست کامپرشن میده که حالا با توجه به اینکه در واقع الان این مستاق نداره، من از این حالت میام بیرون. باید حالا ببینید بعداً اگه یک کیس واقعی بشه اون رو به شما نشون بدم. بنابراین شما در حین ترانسپورت ونتیلیشن پشت آمبولانس، توی امداد هوایی، در بیمارایی که توی آی سی یو هستن، حتی در یه در واقع ستاپ مراقبت ویژه، با توجه به تنوع فیچرها و مودهایی که داره و با توجه به راحتی و یوزر فرندلی بودن و از همه راحت پورتیبل بودن و سبک بودن این دستگاه، به خوبی میتونید باهاش کار بکنید. خیلی راحت هست. عرض کردم تو هر ستینگی هاسپیتال میتونه استفاده بشه و بیمار رو توی سی تی اسکن، حالا سونوگرافی یا بقیه پاراکلینیکا میبریم ازش استفاده بکنیم. اینجا محدوده تنظیم آلارم‌ها و ریست کردن آلارم‌ها هست. با این ناب‌ها حرکت میکنه، با این اوکی تعیین میشه. اینجا در واقع قطع کردن صدای آلارماش هست، اینجا هم که برای اتوکلاو. یه نکته جالبی که این دستگاه با اینکه کوچیکه داره اینه که شرکت ماسیمو این رو به عنوان یک آپشن در نظر گرفته که میتونه برای بیمار وضعیت کاپنوگرافی داشته باشه، یعنی انتقال CO2 یا میزان دی اکسید کربن انتهای بازدمی رو هم به شما نشون بده و یک کاپنومتری حجمی به شما بده که این هم یک مزیتی هست در این دستگاه. برای در واقع از 5 میلی لیتر تا 3000 میلی لیتر، حالا تو مودهای حجمی تا 1500 میلی لیتر قابلیت تنظیم داره. یعنی ما تو گروه سنی شیرخواران و حتی کودکان هم، حالا نه نوزادان،
شیرخواران کودکان هم میتونیم از این دستگاه استفاده کنیم. فوق العاده میتونه توی NICU ها و توی PICU ها و بخش‌های کودکان به ما کمک بکنه. حالا بحث‌های تنظیمات اینا ما قبلا گفتیم، بیشتر هدف من معرفی بود. اگر دوستان از نزدیک‌تر بیام این دستگاه رو به شما نشون بدم، وقتی که شما والیوم رو میزنید، مودهای حجم رو نگاه میکنید، از یک والیوم کنترل ونتیلیشن ساده یا VC معمولی شروع میشه. بعد اگه دقت کنید حالا تغییر میدم دیگه، VC SIMV، VC در واقع ASV، VC در واقع همراه با SIMV و پرشر ساپورت برای کمک به بهبود حجم‌پذیری تنفس‌های خود به خودی. اگر من پرشر رو بزنم همونجوری که مشاهده میکنید اینجا مودهای ما پرشر کنترل ونتیلیشن، PC همراه با SIMV، PC اسیست کنترل و خدمت شما که عرض کنم PC همراه با SIMV با پرشر ساپورته. بایپپ رو هم پوشش میده، یعنی بایفازیک پوزیتیو ایر پرشر رو همینجوری میده، سی پپ رو هم پوشش میده، کانتینیوس پوزیتیو ایر پرشر و فوق العاده هست، در واقع میتونه به شما کمک بکنه جلوی سی پپ با پرشر ساپورته. یه نکته جالب که جزو مودهای ادوانس و هیبریدی تو این دستگاه کوچولو هست، من اگه والیوم رو بزنم بیام مودها رو پایین، شما یه چیز جدید می‌بینید که شما تو دستگاه‌های ونتیلاتور ICU بیشتر این رو می‌بینید. اونم یه مودی هست به نام APGV که شاید براتون جالب باشه، Adaptive Pressure Volume Guarantee Mode، که اگه دقت کرده باشید تو حالت‌های در واقع اسیست کنترل خودش به تنهایی و حالت SIMV هست و پرشر ساپورت. یعنی چی؟ یعنی این مود با اینکه مود حجمیه، والیوم شما رو گارانتی میکنه، تضمین میکنه، ولی پرشر شما هم برای بیمارانی که احتمال باروتروما دارن میخوان پرشر کنترل بشه، بیمارای ARDS، افرادی که کامپلینس ریشون مشکل دارن، خیلی میتونیم از این مود ادوانس و هیبریدی هم استفاده کنیم. مؤلفه‌ها و پارامترها، ترم‌ها و لوپ‌ها هم همونجوری که می‌بینید کاملا قابل مقایسه است. یعنی شما خیلی راحت میتونید اینها رو نگاه کنید. اگر من این دکمه رو بزنم میتونیم نسبت در واقع ترندها و لوپ‌هامون رو تغییر بدیم. همونجوری که مشخصه دیتاهای مختلفی رو میتونه به ما بده. ببین ترند 1 و 2 رو میتونه به ما بده و تغییرات مختلفی. اینم که آیتم CPR بود که خدمتتون نشون دادم که اگه اکتیو بشه بر اساس شرایط بیمار کار میکنه و مترونوم داره، ضرب آهنگ داره و اون وسطا میتونه تنفس بده. یا حالت منوال داره که ما بعد از مثلا 30 تا چست کامپرشن ونتیله میکنیم، یا حالتی داره که خودش اتوماتیکه 30 تا سایکلمون که تمام شد ونتیله میکنه، یا به صورت کانتینیوس ما CPR میکنیم، خودش تنظیم میکنه و اون 10 تا بار تنفسی که گایدلاین گفته رو در واقع میده. پس ببینید چقدر راحت من الان حرکت میکنم، میتونم تغییر بدم، نمودارهای مختلف رو تایید بگیرم و خودش داره به من نشون میده. بنابراین کمپانی هرسیل اومده یه دستگاه خیلی خوب و کامپکت رو در واقع درست کرده، خیلی چیز خاصی هم نداره، متعلقات و اکسسوریش رو میبینید، برای ستاپ کردنش هم نیاز به خاصی نیست، مصرف فیکشن قابل قبولی هم داره و همونجوری که الان توی این بیمار توی ICU میبینید که الان به یه دستگاه دراگر در واقع سالینای 300 بیمار وصل بوده، ما اینتوبه کردیم، بعد دیسکانکتش کردیم، مؤلفه‌های پارامترهای در واقع بیمار رو میبینید با یه سچوریشن خیلی خوب. الان که من FiO2 رو هم گذاشتم روی 80% با یک حجم پذیری خیلی خوب، با راحتی بیمار و تعاملی که با بیمار داره خودتون هم دارید مشاهده میکنید، میتونیم انجام بدیم. بنابراین علیرغم اینکه این دستگاه جزء امرجنسی ترانسپورت ونتیلاتورها هست، اما به خاطر مودهای پیشرفته‌ای داره، حتی در ستینگ ICU هم تو کوتاه مدت ما میتونیم ازش استفاده بکنیم و به خوبی میتونیم باهاش کار بکنیم. اینم در واقع کلیت دستگاه هست، فیچراشه. این قسمتی هم که پشت سرش عرض کردم میتونه روی تخت یا روی اون در واقع قسمتایی که توی آمبولانس یا هلیکوپتر تعبیه شده کار بکنه. توی ترانسپورت هم که توی ICU ترالی داره که همراه با یک کپسول در واقع پورتات رو ترالی از نظر سیفتی حرکت میکنه و به بیمار در واقع تنفس و تغذیه میده. این کلیات معرفی دستگاه بود. حالا کاتالوگش اینا رو میتونن دوستان در واقع از خود در واقع سایتش نگاه بکنن. باز برای تهیه و نحوه چیزش هم دوستان میتونن در واقع پیام بدن و من راهنماییشون میکنم که چجوری میتونن این دستگاه رو در واقع تهیه بکنن. متشکرم.